با سلام خدمت همه بینندگان کانال تفنگ نماد ایلم از اینکه کانال خودتون رو میبینید و ویدیو رو دنبال میکنید متشکرم. لطف دارید. و اینکه دوستان یه روش شکار مرغابی که من زیاد تخصصی هم برای مرغابی ندارم، اما کنار این آب، حالا امیرعلی آبو میگیری، آب بزرگ اینجا پشتش، باید یه جا استتار کنی و صدای مرغابی در بیاری. این فکر کنم صدای قاز باشه یا اردک. حتی مرغابی هم تو همین رنج صدا میده، اما خب از اینا تو شهر ما هم گیر نمی اومد. یکی از دوستان زحمت کشید اینا برام فرستاد، چون که ما مرغابی زیاد نداریم، یه رودخونه داریم. هم مرغابی شاید این مرغابی هایی که تو گذری میان میرن تو فصل ییلاق و قشلاقشون کوچ میکنن، شاید از اون مرغابی ها بیاد اینجا رد بشه. اگر مرغابی هم داریم بومی، اما خب آنچنان به اون صورت زیاد نیست مثل شمال کشور که خیلی ها اصلا به صورت تخصصی میرن دنبال شکار مرغابی، که مثلا فکر کنم جاهایی هست که اصلا فکر کنم کپی نباشه، فقط مرغابی باشه. به هر حال این اومده، حالا صدا هم در میاره. من تازه اومدم، نمیدونم شکار مرغابی چه ساعتایی باید بری. حالا کپ که دیگه آدم از بس که میره شکار کپ دیگه کامل ساعتایی کپ که میدونه چه ساعتی کپ میاد بیرون، چه ساعتی کجا کپ داره تو، به قولن تمام جای کوه بلده. اما خب متاسفانه مرغابی من بلد نیستم و به صورت نمایشی اومدم اینجا برای شما یه ویدیو تهیه کنم که حالا اگه یه مرغابی هم باشه، من نمیدونم، باید زمینی باشه، تو هوا میره، میاد تو آب میشینه، کنار آب میاد، واقعا من هیچ نمیدونم. و حالا یه روز اگه شد میریم پیش یکی که این تعلیم هم ببینیم و این آموزش هم ببینیم. اما برای خودم جالبه که این صدا مرغابی در میارم. بچگی هم نکردیم دیگه، حالا باید امیرعلی بابا همین تو صدای دارن؟ یا همینجوریه. یه جوری سشنش صدای مرغابی ساخت ایران که انگار مثلا شما مرغابی آواز خونه. این آب هم دوست نگه. اگر مرغابی بودم بشه، حالا تا من برم پشت و مشتای مقدار بگردم ببینم پیدا میکنیم. اگه پیدا شد که دیگه شد، اگه نشدم که همه تونم به خدا میسپارم. تا این موقع ویدیو دین لایک بفرمایید. خدا نگهدار. دنی خواهش می‌کنم. خب دوستان عزیز، اومدم یکی از این دوربینا رو بفرستم بره برای جهرم. البته تو قرعه کشی نبود، آزاد فروش بود، به صورت آزاد خریداری کرده. اومدم برم تی باکس، بعد قبل از اینکه پیاده بشم برم تی باکس. تی باکس شهر ما فکر میکنم تی باکسش اینجا باشه، احتمال 90%. اما همین دوربیناشو پیدا کن ببینید پیدا میشه تابلوهاشو. قبل از اینکه دوربینا بدم تی باکس خواستم یه چون دوتاشم هنوز قرار امروز فردا بریزن به حساب، گفتم یه تی باکس فکر کنم این تابلوش باشه. تی باکس درسته تی باکس نه اینجا. خب ماشین رو پارک کنیم یه جا، بعد اینو من براتون بگیرم. من یه لحظه قبل از اینکه برم تی باکس بفرستم اینا، طریقه کار با دوربین رو بفرستم. البته این دوربین مال جهرم قطب آباده. خب دوستان، بعد از اینکه دوربینا این فاصله چشما ببینین، هر چشم مثلا فاصله دو چشم کمتر یا زیادتره، مثلا این فاصله چشم این اندازه است. خب بعد این چشم سمت راست یه ریکلاژ داره،
این چشم سمت راست یه ریکلاژ میزنید تنظیم میکنی. حالا تو فاصله ای که مثلا 400 500 600 1 کیلومتر هر فاصله ای که خاصی انجام بدی چشم راست تنظیم میکنی. چشم راست که تنظیم شد بعد این وسط این حالا چی بهش میگن این پیچ ریکلاژه این وسطی تنظیم میکنی. بعد دیگه هر دو چشم تنظیم میشه و شما میتونید دقیق ببینید حالا هر چی که میخواین ببینید. خب من اینو برای جهرم قطب آباد، اگه شهر قطب آباد یا شهرک قطب آباد یه دونه از این اینم بذارم ببینم خودشون بسته بندی میکنن تیپاکس یا با خودم بسته بندی کنم. فامیل شریفش هم من سوال کردم مشتری عزیزمونو، اما دیگه الان برم حالا رو پاکشم کنم. یکی در آوردیم خودم باش دوربین انداختم، خیلی از مال خودم بهتر بود، خیلی عالی تر بود و ای که گفتم اگر که بشه یه دونه از همینا با مال خودم عوض کنم. مال خودم 10-15 سال داره کار میکنه. خب سلطان هم خودیه. داخل تی باکس هم یه فرم بهمون دادن پر کنیم، آدرس رو بنویسم. پارسا بیایی بالا. آدرس رو بنویسم، آدرس فرستنده و آدرس گیرنده. خب به علتی که آدرس گیرنده داخل گوشی ناچارم قطع کنم بعد براتون بگیرم. خب این از آدرس خریدارمون استان فارس، شهرستان جهرم، شهر قطب آباد که با آدرس پلاک میلاک هم بود و نیست دیگه. اونجا که رسید به تلفن تماس میگیره. خراب شده بود. خب با سلام خدمت همه بینندگان کانال تفنگ نماد ایران. آقا عرض به خدمت شما پیر تریل موتور تریل خودم مال رفیقم بود و اسمش چی بود امیرعلی؟ CRM دیگه اومد بردش صاحبش خودش رفت جای کو. بعد عرض به خدمت شما موتور تریل خودم هم بین راه قبلا سابق براتون گرفتم اینجا سر بالای سر زیری ها رو. یه شیب خیلی تندی بود با اینکه تک سرنشین هم بودم یا تک نفر سوارش بودم، نفر پشتی هم نبود، اما خب متاسفانه صفحه سوخت و همونجا مندگار شد. دیگه زدیم تو بیابون و به اتفاق دوستان آقای محمدی و آقای حسین پور اومدیم برای دوستان چیز نشون دادم تو جای بومیام، چون که دیگه نمیگیرم. حالا اگه اسلحه‌ای هم با خودم حمل میکنم یکی نمایشیه، یکی هم خاطری که حالا اگه شب یه جونور درنده مثلا اینجا پلنگ مشاهده شده جدیدن، حالا اومد نه که خدایی نکرده ما پلنگ بزنیم، همین که سر صدایی از تفنگ بالاخره امنیتیه، سر صدایی ایجاد کنه تفنگ، همین که دیگه نیاد و پلنگ نزدیک نشه. خب یه لحظه کن پای دوربین تا نوردی، باید یه پای دوربین درست کنی سفود و دیگه قشنگ نه یه دونه از این گینل برداری ایره مویره صحبت کن، یه دونه گینل رو تمیز ایره جورو کنی، پنج مرش اینه پنج کنی تا حالتی که قرار ایره شو موندگار کنی تا بینیم چی بوده. خب دوستان عزیز اسپیکر و جناب حسین پور موافقت نکرد دیگه. حسین پور هم مهمانمون بود دیگه، ما هم نشد فشار بهش بیاریم. اسپیکر هم آوردم براتون